سلام. تو این سفر باز میخوام برم استان لرستان، بخش پاپی استان لرستان. بخش پاپی استان لرستان خیلی سرسبز و دیدنیه و چندین آبشار و جاذبه‌های طبیعی زیادی تو این بخش وجود داره، مثل آبشار نوژیان، مثل آبشار وارک. تو این ویدیو یه بازدید کوتاهی از آبشار نوژیان میکنیم، بعد از اون میریم تو جنگلای بخش پاپی لرستان، دنبال رودخونه ها و تو دره ها قدم میزنیم و طبیعت گردی میکنیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد، با من همراه باشید. سر کن.
سنگ به این عظمت شکافته.